اگر اینا آیدی نیز داشته باشه میتونیم از طریق آیدی نیز اینا را سلکت کنیم. یک سکشن میسازم باز هم و داخل از یک تگ پی و لورم و این سکشن هم میایم یک آیدی برش میتونم. آیدیش هم به نام باشه فرض مثال فرست. حالا میایم سکشن میگم یک هش میگذاریم و اینجا first .css اینجا یک width میخوایم برش بتم. widthش باشه فرض مثال 100 پیکسل و میخوایم یک هید نیست برازی بتم. هیدش هم باشه 200 پیکسل و دوباره میگم یک باکس سایزی نام برش میتونم از نوع باردر باکس باشه و یک مارجین هم برش میتونم 50 پیکسل و از نوع یوتیوب باشه و همچنان اگر یک باکس شادو هم نیست برازی بتم کمی زیباتر معلوم شود از نوع ست باشه 5 پیکسل پیکسل و از طرفشان 5 پیکسل و از نوعشان بلک باشه رنگش. کنترل اس تخریش میکنم اگر ایره ما اجرا بگیریم. خب وید از اینا کم هست. ویدشان میگم 400 در 400 باشه. نوصد در 400 باشه و اینجا میایم 5 پیکسل دیگه هم باشه. اگر حالا بهتر شد و داخل از این میایم چند دانه تگ پی قرار میدم و اینجا میایم یک دانه بعدین قرار میدیم و اگر دوباره ببینیم نگاه کنیم میبینیم به این زیبایی ایره ساختیم با استفاده از jquery. و اگر ما باز هم بیایم در قسمت اگر پی از ایره سلکت کنیم باز دوباره میایم در قسمت سکشن تو یک آیدی به نام فرست داری و دوباره پی CSS و تنها میگم رنگ ازی باشه از نوع گرین و همچنان اینا را میایم 2 پیکسل و همچنان در قسمت شما میبینید به می زیبایی قرار گرفت و اینجا دوباره اگر را بیشتر کنم و حالا بهتر شد کمه و حالا میتونن CSS های بیشتر بدین و هویش برای خود شما مسپارم.